به نام خداوند جان و خرد. یکی دره از دره‌های بهشت و بر صخره بر سر هوای بهشت. ز هندوکش آغاز می شد همی و کوهدامنان باز می شد همی و از آن رودباری روان گشته بود که چرخ از زلالش جوان گشته بود. زمین را نمانند آن گوشه، فلک را نه همخوان آن توشه. شکوه از بر و دوشش انگیخته، شهامت به بالاش آویخته. مقام شهیدان خون جامعی، مقر دلیران شهنامه‌ای. دیار اساطیری عشق و جنگ، مزار بزرگان ناموس و ننگ. به کچکن مسما شده نیک نام، پرآوازه تا چین و تا روم و شام. پلنگان افسانه‌ای مردمش، سکندر چی دارا و رستم گمش. و فرهنگ فردوسی و مولوی، به ایجاز شهنامه و مثنوی. نه مردی هماورد مردان آن، نه کوهی هماوای گردان آن. زر و سیم بر سینه اندوخته، قبای زمرد به تن دوخته. ز خورشید و شمشیر بگداخته، علم بر فراز سر افراخته. پر و بال جبریل آیینش، سرود اهورا سر و سینه‌اش. این تشریح دره و دژ تسخیر ناپذیر منشیره که چنین چیز همین گونه بیان میده. البته آسی شهید شاید بسیار دوستا با نامش آشنا باشد. قضا رفته بود و در آن مرز بوم، جهنم بپا کرد آشوب شوم. چنان که نفسهای مکروه را، دمانید مرسنگ و مرکوه را. فرستاد آن سو یکی اژدها، گرسنه به جان و تن آن ولا. چنان اژدهایی که از سر به دم، دهان بود و غارتگری یال سم. نه سیرابیش بود از خون خلق، نه رحمش بر حال محزون خلق. عنان سوی کچکن کشید اژدها، بر و دوش آفت سر و پا بلا. چنان قصد کرده اژدهای پدید، که سازد همه دره را ناپدید. مگر دره را پهلوان زاده بود، قلندر پسر سرو آزاده بود. که از هیبتش مار موری شدی، که از همتش شیر گوری شدی. وطن پیل و با بازوان آهنین، و ایمان فلک با صلابت زمین. خداوند شمشیر و گرز و کمر، خداوند میدان و جنگ و هنر. چون رزم هنر است، کسی که هنر رزم یاد نداشته باشه بازنده میشه. فراخواند مادر ورا نزد خویش، کشانی پهلوش نزدیک بیش. ببستش کمر راز جنگش بگفت، سخن زین هنر رنگ رنگش بگفت. بگفتش که ای تاج فخر سرم، برو دست خالی نیایی برم. برو خصم آواییت را ببین، بمگذار از او نقش پا بر زمین. برو تا که شمشیرداران راد، برو تا که شمشیرداران راد و نیکیت فردا بیارند یاد.
تو را بهر این روز زاییدم، تو را بهر این روز زاییدم، برای چنین عرصه بگزیدم. جوان با فلاخن کمر بست و رفت سوی اژدهای سراپا شگفت. همه مرد را اژدها تا بدید تکانی به خود خورد و رنگش پرید. چنان هیبت آلوده می آمدش که پنداشتی که می آشامدش. غرور که و خشم آباییش برون می زد از چشم دولاییش. بخواند از جبینش حدیث نبرد، بدیدش تناور از او بیم کرد. سر راه رستم پسر دام چید، خیال بزد خام و رای گزید که اول برنگ بدام آردش، سپس خوار و زارش کند بکشدش. چه با حیله ها زخم کاری خورد، دم تیغ نیرنگ خوشتر برد. که نامردها پیش از این کردند، بدین شیوه بسیار کین کردند. یل از دور شمشیر بیرون کشید، زبان عدالت پی خون کشید. بگفتا به شمشیر که یار من، انیس شب و روز دشوار من. برونت بیادم تا که داد، نگردد گم از عالم و که مباد. برونت بیادم تا ز حق، دل تیره رایان بگیرد سبق. برونت بیادم تا به جای طریقی کنم راست از عقل و رای. برونت بیادم تا خدا به هنگام گردد مرا رهنما. مرا نیست چشم تماشایی، دل بیغم و خاطر آرایی. که نابود گردد دهم در رهم، که آتش فتد بر سر و بر رهم. به ناگاه با حیله‌اش اژدها، برآمد سر راه یل از دغا. صدا زد به یل اژدهای زبون، که تدبیر بهتر شود رهنمون. بیا تا برایت امانی دهیم، به آیندگانت زمانی دهیم. خریدار گردم همه کچکنت، دیو و دره و قلعه و مسکنت. بگو قیمت کچکن خویش را، بگو بی این گوهر خوشبها. دهت را بگو، خانه‌ات را بگو، بگو قیمت دره را مو بگو. سر و پات را سیم و زر می کنم، تو را شاه این بوم و بر می کنم. چه می خواهی از زندگی جز شکوه، و آن هم از این سنگزاران کوه؟ چی با توت تلخان به سر می بری؟ غم دره شاخک به جان می خری؟ وگرنه ستانه مان را به زور، همان بی که خود می نیایی به گور. وگرنه از چنگال ما هیچ کس نیارد برآوردن یک نفس. بیندیش از ضرب بازوی ما، میامیز با آتش خوی ما. یلش گفت که این دره را سنگ و خاک، به خونم بود نسبتی سخت پاک. ز هر کو که نقشی گزینی منم، به هر صخره که جلوه بینی منم که روانم به رگهای ده. منم که تو بینی سراپای ده. درخت بلوط و خدنگش منند، همه گرگ و شیر و پلنگش منند. عقاب سر دره و من یکیست، در اینجا سر گردوش و تن یکیست. اگر گرگ بینی و اگر روبه‌اش، و یک آب خرمه فراید رهش. خودم کشکن خویشم و دره‌اش، خودم کوه کشکن خودم زره‌اش. نه تنها بیان من از این چنین، درختای این دره گوید همین. نیم من دکاندار کاشانه‌ام، نیم من فروشنده خانه‌ام. همان بی که ره چپ کنی زین وطن، وگرنه سلامت نبینی ز من. تشکر.
دل اژدها را خشونت کفان، برایش توان و تحمل نماند. پی کشتن یل تپیدن گرفت، سری حمله و سر بریدن گرفت. یل نامور گفت، یل نامور خواند یا مام کو، امانم بده زین گزند شکو. همین گفت و از جا پرید و بزد، و شمشیر بر فرق آن زاد بد. دو نیمش نمود و دو قاشش فگند، خموش کردش از قصه چون و چند. بله، رادمردان چنین کردند، چنین با فرومایه کین کردند. خدا کم نسازد یلی را، که او نمی افکند جان و چنگ عدو. خدا کم نسازد یکی تار موی، از آن کس که محفوظش است آبروی. جهان باد و مردان دادآورش، خداوندگاران شأن و فرش. از توجه همه شما سپاس.